سلام من سینا ولیعصر هستم با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. خب حتما در جریان هستید که هفته گذشته قرعه کشی بازی‌های جام جهانی بود. مراسمی که هر 4 سال یک بار برگزار میشه و توی اون همه نگران اینن که تیم ملی کشورشون قرار داخل چه گروهی بیفته. ولی ما فقط نگران اینیم که مجریای مراسم قرار کجاشون بیرون بیفته. در مراسم جام جهانی یه خانومی قرعه کشی میکرد که گویا مدل بوده. خودش از من سوال کرد، گفت توی ایران من شنیدم که سالهای قبل به خاطر اینکه پوشش نامناسب مجری بوده قابل پخش نبوده. گفتم چقدر خوب که خودت اینو میفهمی. آره والا خدا پدرشو بیامرزه که خودش اینو خوب فهمیده که ما با چه خرایی طرفیم. حالا روسیه و قطر رو با سلام و صلوات رد کردیم رفت. من فقط امیدوارم تایلند هیچ وقت میزبان مسابقات جام جهانی نشه، چون متاسفانه تو لیگ اونا دیگه بازیکن لژیونر نداریم که بره به مجریاشون تذکر بده. اون موقع مردم وسط پخش زنده مراسم قرعه کشی باید هی سوراخ دماغا و دندونای خیابانی و میثاقی رو ببینن تو تلویزیون. در بین گروه‌های 8گانه گروه دوم برای ما مهم بود. England. جایی که انگلیس، USA. آمریکا، اسلامیک ریپابلیک اف ایران و ایران 3 تیمی بودند که در یک گروه قرار گرفتند. یعنی با این گروهی که نصیبمون شده به جای جام جهانی باید بگیم جنگ جهانی. ولی بازم شانس آوردیم که شعارهای صلحجویانمون مرگ بر برزیل و آرژانتین نبوده، وگرنه الان احتمالاً با اونا هم گروه شده بودیم. فقط از اونجایی که آقامون پوتین شاید اجازه نده مستقیم با آمریکا بازی کنیم، ما باید عین مذاکرات هسته‌ای توی بازی آخر تیم روسیه یا چین رو بفرستیم جای خودمون داخل زمین. اونا اگه صلاح دونستن و دیدن منافعشون به خطر نمیفته گل میزنن. ما هم در پشت صحنه از این فرصت به روش خودمون استفاده بهینه میکنیم. اگر آمریکایی‌ها بخوان به ایران به فکر حمله نظامی باشن، مطمئن باشن ما حداقل همون هفته اول 1000 نفر آمریکایی رو اسیر میگیریم که اون موقع برای آزاد کردن هر کدومشون باید چند میلیارد دلار بدن و البته خب خیلی از مشکلات اقتصادی ما هم ممکنه حل بشه. به نظر من که اگه میخواین از مرحله گروهی صعود کنیم باید همین الان مربی فعلی رو اخراج کنن، محسن رضایی رو بذارن جای سرمربی تیم ملی. قشنگ قبل از هر بازی میره چند نفر از تیم حریف و گروگان میگیره و میگه به ازای هر یه گلی که بهتون بزنیم یکیشون رو آزاد میکنیم. باور کنید با این تاکتیک حتی ممکنه قهرمان هم بشیم. یعنی شما معتقدید که میشه ما 450,000 تومان یارانه داد 100% بدون اینکه قیمت اجناس و کالا بره بالا، بدون اینکه تورم پیش بیاد؟ 100%. من اقتصاددان هستم دیگه. یعنی فقط برید خدا رو شکر کنید این رئیس جمهور نشد، وگرنه الان داشت ما 2 میلیون دستی از همه مردم میگرفت. بعدش هم میگم اون قضیه یارانه 450,000 تومانی عملیات فریب بود واسه اینکه بهم رأی بدن. این مثل از شما از یه دکتر جراح بپرسید که آقا این دسته که جراحی میکنید اینطور میشه، اون میگه بله من تضمین میکنم. بله تضمین میکنه. این یک جراحی که از اتاق عمل میاد بیرون و میگه متاسفانه کاری از دستمون برای اقتصاد جان بر نیومد، برای همین آخرش ریدیم روش. چون برخلاف باقی اقتصاددانا که تخصصشون تز اقتصادیه، ایشون تر اقتصادیه. چه جوریش هم نپرس، کاری نداره که بابا بیا کمربندو باز میکنی، زیپو میکشی پایین، شلوار میدی پایین و تر اقتصادی رو ارائه میکنی. آدم میمونه چرا تا الان دولت‌ها خب این کارا نبودن. کدوم یکی از این اقتصاددان بودن؟ ما مشکلی کشور این بوده که یه سری افراد اومدن پوز اداره کشور رو دادن ولی اصلا این کاره نبودن. البته بقیه هم زور زدن ولی خب دیگه بدنشون بیشتر ظرفیت نداشت. اما بجاش الان یکی اومده که همین کاره است، همون کاره، اصلا همه کاره است. یعنی هم رئیس جمهوره، هم گارسونه، هم دانش آموزه، هم دکتره، هم گردشگره، هم کمدینه، تازه فوتبال دوستم شده اخیراً. در پی ارائه گزارشی از حواشی پیش آمده در مسابقه فوتبال دیروز ایران و لبنان در مشهد، رئیس جمهور وزیر کشور را برای بررسی دقیق موضوع، انجام اقدامات لازم و ارائه گزارش موظف کرد.
بابا به وزیر کشور چرا میگی؟ به خانومت بگو باباش بپرس، اون کامل در جریانه. جان؟ اسم پدرزن پرپکان رو به دهن کثیفت نیار. چشم غلط کردم. به خدا تقصیر من نبود. پرپکان الکی دستور میده. آخه تو که میدونی کسی دستورات تو به هیچ جاش نمیگیره، چرا اینقدر دستور میدی؟ رئیس جمهور به وزارتخانه‌های جهاد کشاورزی و سمت دستور داد. دستور رئیس جمهور برای کاهش سوانح و تصادفات. تازه‌ترین دستور رئیس جمهور برای رفع فقر مطلق. به 9 دستور جناب آقای رئیسی برای مبارزه با قاچاق کالا و ارز پرداخته. واقعا ای کاش درس جملات دستوری رو تو مقطع راهنمایی به بچه‌ها یاد میدادن، نه دبستان. قوت گرفتن دیپلماسی ورزشی بعد از قرعه کشی جام جهانی. رئیس جمهور بر آمادگی ایران برای همکاری با قطر در برگزاری بهتر و با شکوفتر جام جهانی تاکید کرد. بله ما کاملا آماده ایم. اصلا شما تماشاگرای خانم بفرست ایران تا ما با انواع و اقسام اسپری فلفل و گاز اشکاور و ماشین گشت ارشادمون ازشون استقبال کنیم، بعدم میشونیمشون پای تلویزیون با خانمای خودمون همه با هم فوتبال نگاه کنن. اسدالله بادامچیان دبیرکل حزب مؤتلفه اسلامی گفت زنان از پشت تلویزیون هم میتوانند فوتبال ببینند. بله به نظر من که حتی آمادگی اینو داریم خودمون میزبان دوره بعدی جام جهانی باشیم. فقط بازیکن‌ها و تماشاگرها باید یه لطفی بکنن، یه بسته شمع همراه خودشون بیارن، چون به هر حال فوتبال یک بازی دراماتیکه. برق ورزشگاه قطع شد و مطمئنا حالا بازی دچار تأخیری خواهد شد. باید ببینیم نظر برگزار کنندگان مسابقه چیه. به خداییش با این امکانات بی‌نظیر حداقلش اینه که واسه مراسم افتتاحیه جام باید از ما کمک بگیرن. مجری مرد خواستن نجم الدین شریعتی، مجری خانم خواستن آمنه سادات ذبیح پور هست، خواننده هم که سالار عقیلی. فقط نوازنده خانم نباید داشته باشن، چون اونجوری دیگه بچهای اماکن ممکنه بریزن جام جهانی رو کلا لغو کنن. یه عذرخواهی کنم، ما متاسفانه الان از بچهای اماکن تشریف آوردن اینجا و به دلیل اینکه نوازنده خانم داریم باز مانع کار لغو کردن. بغض میکنم ازتون. آقا جان بغض کردن نداره که، منطقی باش. نوازنده خانم داشتن کم جرمی نیست. وقتی هنوز زیرساخت لازم برای ورزشگاه رفتن خانم، موتور سواری خانم و حتی دوچرخ سواری خانم فراهم نشده، میخوای زیرساخت لازم برای نوازندگیشون فراهم شده باشه؟ باور کن حتی توی آمریکا هم از این زیرساخت‌ها ندارن. روز پنجشنبه 31 مارس 11 فروردین خبر رسید که مرزبانی آمریکا از ورود علیرضا قربانی خواننده ایرانی به ایالات متحده جلوگیری کرد. حالا که اینجوری شد ما هم انتقام میگیریم و دیگه اجازه نمیدیم خواننده‌های آمریکایی بیان تو ایران کنسرت بذارن. فقط چون دستمون به بیانسه و جنیفر و باقی نمیرسه، به جاش گوگوش و داریوش و ابی و بقیه خواننده‌های ایران که خارجن و تا آخر عمر راهشون نمیدیم بیان تو کشور ما بخونن. بهادری جهرومی: دولت آمریکا با ممانعت از ورود یک خواننده ایرانی بار دیگر نشان داد در هر شرایطی با مردم ایران دشمنی می‌کند. یعنی داری میگی هر کی نذاره خواننده‌های ایرانی کنسرت برگزار کنن داره با مردم دشمنی میکنه؟ مطمئنی؟ اینجوری که دوباره داری به پدرزن پرپکان توهین میکنی؟ خلاف حیثیت و هویت این شهره. تو کنسرت میخوای مشهدی نباش، برو جای دیگه زندگی کن. بله هر کی کنسرت و ورزشگاه میخواد از مشهد بره. هر کی آب و کشاورزی هم میخواد از اهواز اصفهان بره. هر کی هوای قابل تنفس میخواد بره از تهران بیرون. هر کی هم همه اینا رو با هم میخواد که کلا جمع کنه از ایران بره بیرون. اینم که میگن فیفا مجبور کرده بایستی زنها در تماشای بازی فوتبال شرکت کنن، اینم شیطنت ها و رذالت هایی است که یه عده رفتن انجام دادن و فیفا رو تحت تحریک کردن. والله فیفا بیکار کار نداشت. راست میگه. اصلا فیفا چیکار به مسائل فوتبالی داشته هیچ وقت؟ اینقدر ور رفتیم باش فیفا هم تحریک شد. بابا موضوعات ورزشی رو باید سپورت به برادران ارزشی. شما به این دقت کنید که وقتی حتی فیفا با اون عظمتش قابلیت تحریک شدن داره، انتظار داری جوونای ما تحریک نشن؟ میگن حرامه صدای زن بلند بشه، حرکات زن در مقام هیجان جوری باشه که تحریک کنه مردها رو. یه حرامه.
اینایی که نشستن دارن گوش میدن اینا رو من کار دارم. خب پس به زودی باید منتظر باشیم علاوه بر استادیوم ها از حضور زنان در شهر بازی هم جلوگیری کنن، چون این جماعت دائم التحریک اگه یه چرخ و فلک مختلط سوار بشن و 4 تا صدای جیغ بشنون تا 6 ماه شبا تو خواب میزنن به جدول. این لامذهب‌هایی که توی فضای مجازی حرفای امثال بنده رو اینها تحریف میکنن و پس و پیش میکنن، توهین میکنن، مسخره. ما که وحشتی از حرفا نداریم، باکی هم نداریم. غلط کردن؟ مگه فضای مجازی طویله شخصی باباشونه که به شما جسارت کنن و سخنان گوهربار و پرمغز شما رو پس و پیش کنن؟ چطور جرأت کردن؟ ما تو ماشین افرادم حریم شخصیشون نمیدونیم که کسی اختیار خودش داشته باشه، چه برسه به فضای مجازی؟ دادستان کل کشور: خودرو حریم خصوصی تلقی نمی شود و روزخواری در خودرو جرم است. اصلا کدوم ابلهی فکر کرده بوده ماشین و خودرو حریم خصوصیه تو کشور ما؟ وقتی اتاق خواب و تخت خواب و تنبون حریم خصوصی نیست ماشین باشه؟ بزنم تو دهنتون. از هر چی بگذاریم اجازه نمیدیم کسی به ولایت فقیه و به نماینده فقیه بخواد توهینی انجام بده، اهانت انجام بده. تو دهنش میزنید. آخه این رابطه ویل اسمیت و زنشه، غیرت دارن روش. کسی شوخی کنه میزنن تو دهنش. اصلا نمیشه اسم پدرزنشو بیاری، خیلی غیرتیه. ولی خب توی دلشونم عین مغزشون چیزی نیست. درست ظاهرشون خشنه و شاید شما رو یاد هالک ایرانی بندازه، ولی درونشون خیلی لطیف و شاعرانه است. علم الهداس اما علم الهداس اما علم الهداس سالار علم الهداس سالار الهداس مالک علم الهداس مالک خدا صالح. اینقدر نمال حمال روز و شب نکش دستمال، تو که با رژوماتیک مثل چی میشی تحریک، یا پاشو برو مریخ یا که ببرش از بیخ. یاد بگیریم گنده تر از دهنمون حرف نزنیم و بیش از گلیمون هم همون رو دراز نکنیم. آجای علم الهدا خط قرمز ما، نماینده ولی فقیه ما به منظومه شهر ماست. خواهشاً ما رو عصبانی نکنید. خب به هر حال راست میگه دیگه، گنده تر از دهنتون حرف نزنید. البته حالا اگه تونستی گنده تر از چونتون بگوزین اصلا اشکالی نداره، چون در اون زمینه خودشون متخصصن، اون عصبانیشون نمیکنه. بعدش همین همه ورزش غیر هیجانی و غیر تحریکی، چرا گیر دادین به فوتبال؟ خب چه میدونم مثلا برین شطرنج نگاه کنید. کسی که به شطرنج نگاه میکند مانند این است که به عورت مادر خود نگاه میکند. ای بابا خوب شد نگفتم بریم بیلیارد ببینیم، چون به خاطر چوب بیلیاردم که شده احتمالاً هر کی بیلیارد نگاه کنه انگار داره عورت باباشو نگاه میکنه. حالا بیلیاردم نگاه کردید اشکال نداره، ولی اصلاً سراغ یه قل دو قل نرید که اون دیگه به هیچ وجه نماد چیز جالبی نیست. عضو شورای شهر ماکو در آذربایجان غربی: علت تعطیلی نانوایی‌های بربری در ماه رمضان این است که بربری نماد صبحانه است. خب به سلامتی 4 سال دیگه واسه انتخابات ریاست جمهوری کاندیدا میتونن با وعده آزادی دهان و رفع حصر نون بربری با هم رقابت کنن. ولی دعا کنید از فردا بقالیا رو به جرم فروختن چیپس و ماست که یه جورایی نماد عرق سگی تعطیل نکنن. من فقط نمیدونم این وسط تکلیف میوه فروشی‌ها با اون همه محصولات نمادینشون مثل موز و بادمجون و خیار و گوجه فرنگی چی میشه؟ این دیگه ماه رمضون غیر رمضون هم نمیشناسه ها. فرمانده نیروی انتظامی استان گفت پلیس با کسانی که با هنجار شکنی اقدام به روزخواری در ملأ عام کنند برخورد جدی می‌کند. 30 تیم تلفیقی رو اندازه کردیم که اینا پوششی هستن، بعضا با پوشش استتار شده فعالیت میکنن. با پوشش استتار شده فعالیت میکنن؟ یعنی چه جوری؟ خودشونو شکل موز و خیار و ساندویچ گیری میکنن میشینن رو نیمکت پارک تا یکی بیاد یه گاز ازشون بزنه بعد میریزن سرش دستگیرش میکنن. کبرا 11 است مگه؟ محدوده عملیات آنها سوپرمارکت ها، رستوران ها و نانوایی هاست. سرعتشان سرسام آور، دشمنان آنها بربری خورها، ساندویچ خورها و روزخوارانند که معده دیگران را تحریک می کنند. هشدار برای کبرا 110 همکنون در خیابان‌های سراسر کشور.
خب شادی جان، شادی خانم جان، سکوت لطفا. سکوت باش. چی نگو لطفا. چی شده؟ نمیخوام نگات کنم. چرا؟ حرف نزن. بابا مگه فقط خب شما که با صدای زن تحریک میشین؟ خب منم نمیخوام تحریک بشم. حرف نزن، صحبت نکن، نگامم نکن، منم نگات نمیکنم. یعنی اصلا همه چی تحریک آمیزه. این دوربینا، اون ساکسیفون، این چراغا، اون کلاهخوده که خیلی بد، این به طرز غیر قابل توصیفی منو تحریک میکنه. اونو ببرین کنار، از این استودیو بندازینش بیرون. چراغا هر چیزی درست نیست. درست. اینجا مشهد، اینجا لندنه، اینجا فرق میکنه. اینجا با چراغ و اینا کسی تحریک نمیشه. نه کابوس مشهد بیا نه بیام بیرون. نه ببین اینو اصلا تحریک کننده نیست. این مثلا میکروفون ببین قشنگ. نه اون برق به پیروز برقش چیزه. ببین اگر احساس میکنی با راحت شد. الان بهتری. خوب نیست برای زنا میدونی، برای زن خوب نیست. آره دیگه، چون زنا هم که کلا زیاد تحریک نمیشن که، زنا فقط تحریک میکنن دیگه. جزو نوادره که تو جزو زنایی هستی که تحریک شدی. اصلا خوب نیست برام. زن که تحریک نمیشه. نه. زن اصلا هیچ کدوم از اون المان‌هایی که انسان‌های دیگه به خصوص مردای قشنگ، مردای شیرین تحریک شو، ما المان‌های درخت داریم، ما تحریک نمیشیم. الان چی؟ الان خوبی تو؟ الان خوب شده. چیز میزو بذاریم تحریک نمیشی؟ بذار حالا من اینور نگاه کنم، تو بذار. چون اینا سه تا کاراکتر گردن، اینا ممکنه تحریک. آره نگاه نکن. تو بکنیم بعد چیز میزو بچه‌ها ببینیم. خب افتادیم تو گروه استکبار. چی کار کنیم از شیطان بزرگ و روباه پیر نبازیم؟ مهندس باید حتما یه فکری به حال کادر فنی و ارنج تیم بکنیم. من یه نقشه خوب دارم. چند ماه بعد. خب با سلام و عرض ادب میریم که رزمایش فوتبال تیم ملی کشورمون در برابر آمریکا رو گزارش کنیم. ایران فدای اشک و خنده تو، دل پر و تپنده تو. شما کی هستین دیگه؟ من سردارم. منم همینطور. آزمون؟ حالا اونش خیلی مهم نیست. اینا چیه تو دستتون؟ مربیمون گفته با آمادگی کامل در برابر حریف ظاهر بشیم. خب چرا اینقدر کمی؟ بقیه کجا؟ اونا دارن کنار زمین گرم میکنن. دیوید USA. دیوید USA. آخه اینجوری که نمیشه. مشکل چیه؟ ما حتی خانوما رو هم راه دادیم به ورزشگاه دیگه. بذاریم بازی کنی. خب بازی هر جوری هست آغاز میشه. در همین دقایق ابتدایی توپ دست ما، شماره 7 پاس میده به شماره 9. حالا شماره 9 همه رو جا میذاره. اینا دارن چیکار میکنن؟ نمیدونم چرا این طرفی میدونن. همه چیز مهیاست برای یک انتقام سخت. ماشاءالله. برو حالا یه سانتر موشکوار، یه ضربه سر سهمگین و گل. پس چرا زنین تو گل خودمون؟ پیش میاد دیگه، خطای انسانی بود. خب سوت پایان بازی با نتیجه 17-0 به صدا در میاد. با وجود چندین مصدوم و محرومی که این رزمایش داشت، اما برنده اصلی ما بودیم و چیزی از ارزش‌های ما کم نشد. طبل شانانه بکو، پیروز و مردانه بکو، برخیز و پرچم را ببر، از هر در خانه بکو. چیز نیست چیز میزان، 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 چیز میزان. آها چه کردن هفته پیش، چه کردن بچه‌ها. همشون گرم واقعا. اینقدر طرفدار پیدا کردن، همینطوری به من می‌نویسن که اینا کیان
و آدمای ما معرفی نمی‌کنیم اینا رو. مگه چرا مثلا آیدی اینستاگرام یا اکانتشون رو نمیذاریم زیر ویدیو؟ آیدی رو نمیذاریم، اسمو میذاریم. خب آیدیشون هم بذارید از این بعد آیدیتون هم میذاریم، یا من تو اینستاگرامم حتما تگ میکنم. اینجوری بهتره که بتونن راحت پیداشون کنن، برن فالوشون کنن دیگه. اونایی رو که واقعا هنرمندن و نمیشه ما اسمشو گذاشتیم استعداد فکر نکنید که مثلا داریم دنبال آدمای مستعد میگردیم. قصدمون معرفی هنرمندانی هستش که شما کمتر میشناسینشون و کمتر دیدینشون. درسته؟ بله. خب این هفته دو تا دیگه ببینیم. از چه هوایی تو دلگشایی تو کم میاره گل باغ درم بی تو خندیدن سازه حرفاتم آوازه لحنت چه شیرینه لحنت چه شیرینه شراب شیرازه عاشق ترم از حافظ مجنون ترم از سعدی شاخ نبات من وقتی که میخندی واقعا ممنون از همتون. کلیپاتون رو بفرستین به سوژه یاب در تلگرام و اسمتون، آیدی اینستاگرامتون یا هر اطلاعاتی که دلتون میخواد. شماره شناسنامه دیگه، شماره بانک، شماره حساب بانکی ما رو بهشون بده. ولی نه شهرشون رو بگم بد نیست. شهرتون رو بگید. تو از جاهای خیلی جالبی برام چیز میفرستن. پول نگیری؟ پول هم میگیریم. نه ما پول نمیگیریم. من مثل شادی نیستم که پول بگیرم از کسی برای پخش. تو مسابقه وایسا پول میدیم. به خدا پول میدیم. من پول میدی؟ کمکشون میکنم. ببینیم و تعریف کنیم. به یک جعبه شانس دیگه. امیدوارم که جعبتون واقعا پرشانس باشه، بیشترین مبلغ رو ببرین. هفته گذشته خیلی سعی کردیم بالاترین مبلغ رو با تقلبای آقای سیامک البته، ولی خب 3 میلیون برد شرکت کننده هفته پیش. ببینیم این هفته دوست عزیزمون کیه و چقدر میبره. دوست عزیز خودتو معرفی کن. من الهه هستم، خیلی خوشحالم. سلام الهه جان، صدات یه ذره قطع و وصل میشه. امیدوارم خوب باشی. از کجا زنگ میزنی؟ کجا زندگی میکنی؟ ما از اصفهان تماس میگیرم. از اصفهان؟ به به، خیلی هم خوشحالی. مرسی عزیزم. دوست داری با جایزت، حالا ببینیم چقدر میبری، ولی اگه بیشترین مبلغ رو ببری باهاش چیکار میکنی؟ خب قطعا فصل بهار بیشتر مسافرت. دوست داری بری مسافرت؟ فکر کردم. بله قطعا. کجا؟ داخل ایران یا خارج؟ نه همون داخل ایران قطعا مسافرت خواهم رفت. باهاش ان که اون مبلغی که تو مد نظرم هست ببرم. ان شاءالله. ما هم امیدواریم عزیزم. الهه جان فکر می‌کنی بیشترین مبلغ که باعث شه تو یک سفر راحت با دل خوش توی بهار داشته باشی توی کدوم از این جعبه هاست؟ من خودم راستش اعداد زوج رو بیشتر دوست دارم، همون عدد 6. خب عدد زوج اتفاقا از عددهای محبوب منم هستم، نمیدونم چرا ولی خب 6 منم خوشم اومد از 6 برای 6 برای الهه نگه می‌داریم. امیدواریم که 7 میلیون توی 6 باشه. 3 تا جعبه دیگه هم انتخاب کن. اولیش چیه؟ اولیش خب قطعا عدد فرد شروع می‌کنم. 1 نمیخوامش.
1 نمیخوای؟ خب بذار یک نه دیگه وایسا ببینیم یک چیه پشتش. 7 میلیون نباشه، چشا رو ببندین دعا کنین، دست به دعا. 3 میلیون. اوه یکی از بالاترین مبالغ بود. اشکال نداره، جعبه بعدی رو انتخاب کن. شانس با توه. خب سیاوش چی میگه که اونو نگیم؟ سیامک میگه کدومو بگم که شانسی عزیزم، به خدا شانسیه، ولی تقصیر توه به هر حال. هر چی شد بنداز تقصیر. 9 رو من باشم. آره 9 رو نگه میداری یعنی چی؟ یعنی بازش کنیم یا نکنیم؟ میخوایم الان یه عدد رو باز کنیم. 9 مال من. 9 مال سیامکه، باز کنه یا نکنه؟ خب باشه. بس بذاریم آخر. نه باز نکن، یه چیز دیگه. میگه 9 فعلا باز نکن. 5 رو برای الهه باز میکنیم. آفرین، مرسی، دست به افتخارش. باریکلا. دیدی؟ نه یک حرف درست زدی تو زندگیتون هم همین. یکی دیگه. بله. یه جعبه دیگه الهه جان. بله. 7. شماره 7. خب شماره 7 هم امیدوارم که یکی از کمترین مبالغ خوبه. 700,000 تا حالا درسته که خیلی کم نیست ولی بازم خوبه. الان 1000 تومن، 70,000 تومن، 100,000 تومن، 300,000، 1 میلیون و 7 میلیون باقی مونده و ما باید یک پیشنهادی بهت بدیم ببینیم که حاضری 900,000 تومن بفروشی جعبتو الهه؟ حاضرم مبلغی که پیشنهاد میدین کمتر باشه ولی ادامه بدم. خیلی خوب، خیلی پیچیده شد. باشه ادامه میدیم. اینم از اون با دل و جرأت است. خب 4 تا جعبه دیگه. اولیش 3. خب 3 ببینیم که سفرت آفرین، باریکلا. این سفرت مهیا میشه. میخوام برم سفر دبی. خب بگو یکی دیگه. خب 9 که آقا سیامک گفتن فعلا نگه میدارم و 4. آفرین. 4 هم باز کنیم برای الهه. وای نمیدونم چرا حسم بهم گفت. اشکال نداره، اصلا مهم نیست. شنیدم صداتو، تردید رو توش صدات شنیدم. آره خیلی خوب، اشکالی نداره. حالا سوال اطلاعات عمومی هم داریم آخرش. بله. 2 تا دیگه جعبه انتخاب کن. خب من 9 که همچنان میخوام نگه دارم. 9 به خاطر تو نگه میداره ها، حواست باشه. بله دقیقاً. خب عدد دکتر رو باز کنید. 2 دکتر. بله بریم عدد دکتر. 300,000 تا. خوبه بازم بعد نیست. 300,000 تا هم از بین رفت و دیگه نداریش و بعدش هم که حتما 8 دیگه چون میخوای 9 رو نگه داری به خاطر سیامک. خیلی خوب. 8 هم برات باز میکنیم الهه جان ببینیم که مرسی. 1 میلیون. همه رفتن و من موندم. خب 80,000 تا ازت میخریم جعبتو یا میتونی عوض کنی بین 70,000 تا و 100,000 تا. گزینه داریم، حق انتخاب داری. 80,000 تا بهت پیشنهاد دادن اتاق فرمان. اگر هم بخوای میتونی عوض کنی. خب باشه عوض کنید. عوض میکنیم. اوکی عوض میکنیم. پس تو 9 رو میخوای ببری با خودت خونه، حالا هر چی هست. 9 مال سیامکه. سیامک چون بذل و بخشش کن. پس 6 رو برات باز می‌کنیم اول. میخوام بندازم به خاطر اینکه سیامک انتخاب کرده بگم سیامک این کارو کرد. آره دقیقاً من موافقم باهات. اول 6 رو باز کنیم ببینیم خودت چی انتخاب کرده بودی. 70,000 تا. آفرین. پس ببین به افتخار سیامک. دست بزنید لطفا. دستتون دست نمیزنم. مرسی. نه حالا ببین یه سوالم ازت میکنیم، یه سوال اطلاعات عمومی میکنم که مبلغ یه دونه حالا بالاتر 1 میلیونو اگر که این سوال رو درست جواب بدی 1 میلیون رو به شما اهدا خواهیم کرد. خب. مرسی خیلی لطف میکنی. قربونت برم. اگه بتونید 2 بیت شعر. یه بیت خب. یه بیت از حافظ یا مولانا. از حفظ بگی. بله. سریع میگم دیگه. بگو. بگشای لب که قند فراوانم آرزوست. ای آفتاب حسن برون آدمی ز ابر کان دیده
کشه و تابانم آرزوست. بابا چه شعر سختی هم بود، باریکلا. اصلا فکرشو نمی‌کنم. آفرین. اینترنت پرسرعت بود. نه من حس میکنم گاهی. تو ادبیات دوست داری نه؟ معلومه که از اون بله. ادبای زمانه هستی. خب برای الهه جان فردوسی زمان 1 میلیون شما برنده شدی الهه جان. نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت اعلام میکنن. خیلی ممنون که شرکت کردی. قربونت برم. ممنون عزیزم. شما هم اگه دوست دارین قربونت تو، خیلی ممنون. شما هم اگه دوست دارین تو برنامه جعبه شانس شرکت کنین، یک شنبه ها لینکشو میذارم توی استوری. اینقدرم قور نزنین، برین اون بالا، همون بالاست به جان خودت. در ادامه برنامه با ما باشید. خب شادی خانم آماده ای یا نه؟ بدجور. مهمون دعوت کردیم. چی شد بچه اون؟ کسی از بالای ست افتاد؟ پشت بون. چیز بالا پشت بون افتادن؟ نه جیمز بانده. چی؟ جیمز بانده. اون صدای جیمز باند. اون صدای جیمز باند ربطی به مهمون اون نداره. مهمون امشب نه آخه اصلا دو تا موضوع متفاوت بود. مهمون امشبمون یه لحظه صبر کن. بله چشم. چون میدونیم ما تو دیگه کشورمون هیجان دیگه نمیتونه. یه دقیقه آروم بگیر. ما مهمون امشبمون میدونیم ما تو کشورمون همه یه دونه گرمی بردن. خب آره منم بردم. آره ولی این مهمونی که امشب ما داریم واقعا گرمی رو برده. آها اون از اونایی که واقعا برده؟ از اوناست که واقعا برده. آهنگساز کاردرست و حرفه‌ای، نوازنده چیره دست. حمید سعیدی. جیمز باند ایشون بود دیگه. با تناب همین الان از این پشت اومدم پایین. آره یه مأموریت من گفتم یه صدایی شنیدم فکر کردم جیمز باند از دور دیدم فکر کردم جیمز بانده. مأموریت چی بود؟ ما رو دستگیر کنید. نمیتونم بگم. سینا رو دستگیر کن. مهم بعد برنامه گفتم الان این مصاحبه که تموم شد گفتم فقط من خیالمو راحت کن ببینم پیشنهاد فیلم جیمز باند رو به تو دادن الان دارن عوضش میکنن. منتظرم نمیدونم چرا نمیدن. الان که انگلیس هستی با تماس میگیم بچه‌ها بگیرن زودتر. این چه خبر؟ همه چیز عالی. خیلی خوشحالم که میبینمتون. بالاخره چی میگن این کرونا گذاشت که چی میگن سفر بکنیم و ببینیم هم هنوزم درست نذاشته ولی خب حالا ما یواشکی اللهی دست و پاش در میریم. آره هست بالاخره داریم یه کاری میکنیم. خوشحالم که خدمت شما هستم و خیلی ممنون که منو دعوت کردین. قربونتون. چه خبرها؟ اوضاع چطوره؟ اوضاع کار چجوریه؟ پروژه ها، برنامه ها؟ اوضاع کار خیلی عجیب غریب بود این 1.5 سال گذشته. یهو از ما به شنیدیم میگم به زمین گرم خوردیم. در اوجی که قرار بود که ما شروع بکنیم به کار کردن و اینا یهو منفجر شد جهان. بله ما همون درست بعد از این که تو جایزه گرمی رو بگیری سعی داشتیم از اون موقع بیاریم. از اون موقع ما در به در دنبال این جایزه گرمی رو گرفت. کرونا پشت بندش. I'm honored to be here. It's another proof to the fact that music is about love. Music is against war. It's not about any band and any wall. سپاسگزارم از همه ایرانیای عزیز. Thank you. ما تابستون گذشته چیزی حدود 50 تا اجرا فقط توی اروپا از دست دادیم. ما 50 تا اجرا. ما قرار بود 3 ماه بیایم اینجا بمونیم، در هفته بین 3 تا 4 جای مختلف اجرا بکنیم و بعدش 15 مارچ بود که چه میگن ما یه تلفن گرفتیم از ایجنتی که اینجا بود، گفتش که برین
فراموش استراحت کنیم. قشنگ مگه خوابیدن چشه؟ ما همین کار کردیم برای یه سال و نیم، ولی خورد خورد داره راه میفته، همه چیز داره برمیگرده سر جای خودش. ما امسال 3 تا آلبوم توی مسابقه داریم. یه دونه آلبوم شخصی خودمو دارم به نام میست اوور یا ابریشم، نه ابریشم. ابریشم پارچه نه ابریشم شم یا ابری بشم، غمگین بشم در واقع. آره همونه، ترجمهش هم میشه شاید مثلا یه خورده آره یه خورده نوستالژیک، یه خورده خیس شم، یه خورده آلبوم خیس میکنم. گریه کنم ابریشم دیگه مثل ابر گریه کنم و غمگین شم. دقیقاً. و 2 تا آلبوم هم با اوپیومون داریم که افیون ماه که افیون ماه روز و شب. ما آلبوم مدل موزیکمون اینجوری بود که خیلی نرم و نالین و باز و راحت و آروم و اینا بود. بعد فکر کردیم که یه خورده اگر که بخوایم قرتی بازی در بیاریم، تندتر باشه و رقصی باشه و اینا، میشه این ایده ها رو آورد این طرف، تندتر موزیک ساخت. بعد دیدیم خب میشه. چرا نمیشه؟ آره منم راحت میتونم برقصم. من خودم هم این کارم، من خودم هم به عنوان رقاص توی این آلبوم بودم، ولی کردیمش توی 2 تا آلبوم متفاوت که مخاطبینی که مثلا موزیک مدیتیتیو دوست دارن و دوست دارن نرم باشن، اون روز یا شبه؟ نشن. اونی که مدیتیتیو شبه، اونی که یه خورده قرتش زیاده و شلوغ فلوغ تره اون روزه. برعکس نباید می بود. چرا راستش؟ منم خیلی واقعا نظرم همین بود، ولی ما چون رأی میگیریم 4-5 تایی که هستیم، بچه‌های گروه و تیم مدیریتی که برای ما کار میکنن و همه به این نتیجه رسیدن که شب برای اونا اونجوری بود. روز ما ایرونیای خورده شب شروع میکنیم پارتی کردن، شب مدیتیشن میکنیم. حالا تو با همین گروه بردی جایزه رو. آره چرا؟ همین می‌خواستم بگم. چی بود ملاک برنده شدن؟ ما چجوری بتونیم برنده شیم؟ من که دارم البته، ولی خب بقیه بچه‌ام که یاد بگیر. ببین من فکر کنم که زیبایی شناسی بچه‌هایی که موزیک ایرانی کار میکنن یه خورده جابجاست. ما مدل زیبایی شناسیمون برای موزیک مدل 70-80 سال پیشه. مدل روشنفکریمون هم اونجوریه، راستش از اون میاد. به خاطر همین یه خورده برای جاهای جهانی یه خورده بعد باهوشتر باشیم و بدونیم ملاکات چیه و زیبایی شناسی الان چه شکلیه. درست مثل این میمونه که مثلا تیم بسکتبال عالی داشته باشیم ولی تو مسابقه فوتبال شرکت بکنیم. خب عالیم اونور ولی این ور نمیشه نتیجه گرفت و نمیشه کار کرد. فکر میکنم مشکل که نه. اگر کسی بخواد وارد بازی این جهانی بودن بشه در وهله جایزه بردن بعد ببینیم اول مهمه براش جهانی شدن. این خودش 2 تا نکته متفاوته. دقیقاً. و این که قراره که تو جامعه ایرانی توی ایران چیز باشه، چون نمیشه شما هم مثلا یه موزیک بسازین باهاش برقصن، هم اون مثلا استانداردهای به صورت معمولی تو تاکسی و اینا بشنویمش بعد بیاین گرمی هم بگیرین. مثلا نمیشه راستش تو سیستم موزیکای ما، تو سیستم موزیک ورد میوزیک، موزیک جهانی اینجوری، موزیکی که ما ازش میایم، خاورمیانه، موزیک شرقی نمیشه هر جفتشو داشت. یه باید تکلیفمون رو معلوم کنیم برای جامعه ایرانی. میخوایم
کار بکنیم یا برای جامعه یا برای یک جامعه ایرانی و با نگاهی به یه خود بیرون. تو خودت هم به صورت مستقل کار میکنی هم با یه گروه. بله. تفاوت این دوتا چیه؟ گروه خود من کارهای خود من یه خورده ایرانی تره راستش. خب بندم موسیقی ایرانی، من بک‌گراند موزیک ایرانی دارم. سعی میکنم که ایده های شخصی نوازنده سنتور هم هستی. بله. سعی میکنم ایده های شخصی خودم و قصه های شخصی خودم و بیشتر با شعر فارسی، کلام فارسی تو موسیقی معرفی کنم. ولی توی اوپیومون ما اصلا کلام نداریم، موسیقی محض داریم کار میکنیم و تلاش میکنیم تلفیق کنیم موسیقی شرقی رو با موسیقی امروز دنیا، مثل جاز، مثل وسترن میوزیک، هر چیزی که هستش یک طعم جدیدی به وجود بیاریم که این طعم نبوده. به همین خاطرم هستش که شنیده شد اصلا اوپیومون، به خاطر اینکه مدل ضبط کردنمون، ایده ضبط کردنمون، ما شعرهای در واقع جلال الدین و حافظ و اینا رو ترجمه می‌کردیم. یعنی من ترجمه می‌کردم، قبل از استودیو می‌رفتیم تو استودیو، سعی می‌کردیم اون ایده‌ای که از این شعر گرفتیم و به زبان موسیقی هر کدوم از ما 4 تا که از 4 تا کشور مختلفیم، برداشتتون از اون شعر رو به زبان موسیقی همون لحظه اجرا بکنیم و تلاش کنیم که با همدیگه ارتباط برقرار بکنیم و همدیگه رو پوشش بدیم یا برجسته کنیم اون کاری که داریم میکنیم. این ایده در واقع اصلی اوپیومون بوده. دمتون گرم. بذار یه سر بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم میایم در رابطه با این قضیه بیشتر صحبت میکنیم. خدمت جیمز باند عرصه موسیقی هستیم. جیمز باند موسیقی هستی دیگه، نه جیمز باند موسیقی رو میتونیم بگیم هستی دیگه. تو الان جایزه هم بردی، گرمی هم بردی که واسه ما جیمز باندی. بخوای نخوای اونا بهت پیشنهاد بدن ندن. ولی واقعا چرا پاپیون زدی؟ ببین من دلم میخوام بدونم. خب من میدونم تو چرا کراوات میخوام بدونم ایشون. اولا که بعد از اینجا عروسی دعوت دارم، گفتم دیگه لباسم عوض نکنم. نه واقعا یکی از چیزایی که دوست دارم بچه‌های جوان‌تری که موزیک کار میکنن بدونن و بهش توجه بکنن، موزیک اقوام و ملت‌های مختلف رو پوشیدن، لباسشون رو پوشیدن برای موزیک لزوماً هنری نیست. لزوماً این که ریشمون، یعنی این ایده که حالا حتما اگه خصوصا کسی اگه موزیک سنتی میزنه یا مثلا موزیک تلفیقی یا روشنفکری طور داره میزنه، حالا ریشی سیبیلی، یه موی بلندی، اینا رو نداشته باشه نمیشه. اصلا اینجوری آره آقا بردیم این چه زندگی آقا نه، اینا هیچ ارتباطی به هنر نداره. میشم خیلی همون جوری که هستم. من فکر می‌کردم دلیل اینکه استعداد ندارم در زمینه موسیقی و اینه که صورتمو میزنم، ریش نمیذارم، موهامو کوتاه کردم. همش فکر می‌کردم این موهامو دنبست می‌کنم حتما یه نوازنده خوب ستار میشم. ولی واقعا از این سیبیلام خوبه یا ریش بلندم خیلی داشتی اصلا. ریش من مثلا زمانی که 17-18 سالم بود، بعد از این ریشایی که ریش درست حسابی هم که نبود، این که وصل پینه یا از اونا داشتم، از اون به بعد دیگه نه. واقعا ریش برادران ارزشی به اون میگن. ریش ارزشی داشتی. خب خوبه. خب تو علاوه بر این که خودت جایزه معتبر موسیقی رو بردی به خاطر کاری که با گروه افیون ماه انجام دادی، داورم هستی. بله. داور گرمی هم هست. صداش هم در نمیاد. صداش هم در نمیاد. تشویق کنید دیگه بابا. باید با انبردست حرف کشید از این جیمز باند. واقعا اعتراف نمیکنه. پس دیگه حتما منو
نامزد میکنی یا برنده دیگه؟ واقعیتش اصلا دلیلی که صداشو در نیاوردم به خاطر هم برای همین کار هست. شادی جان آره دیگه الان آلبوم عزیزم سینگل همه چی من دارم. چشم الان صحبت میکنم شما هفته دیگه شده تا حالا مثلا چون مثلا میدونن که تو داور گرمی هستی با تماس بگیرن بگن این کار ما رو مثلا ردیفش کن یا از این سفارشا شده بود یا نه؟ راست شده. آره میشه که این کار یعنی اصلا گفتم شاید بگه نه ولی شده مدل مثل جشنواره مثلا رشد برخورد میکنه. جشنواره مثلا موزیک قسمت نوجوانان فجر فکر میکنن که مثلا 4 نفر نشستن میگه آقا خانواده‌اش نمیدونی خانواده درست چه پدری چه مادر آقا بهش بدین آقا این جایزه رو بهش بدین جایزه رو بهش بدین بره. آره به خدا اینجوری نیست. چند نفر داور داره گرمی؟ 14-15 هزار نفر در سراسر جهان. 14-15 هزار نفر این آثار موسیقی براشون فرستاده میشه، میشینن گوش میدن، یه فرمی رو پر میکنن، رأی میدن. یعنی اینجوری نیست که مثلا شوهر احمد مثلا تو گرمی باشه تو بتونی جایزه رو بگیری. نمیشه. 15 هزار نفر بعد نظر مثبت بدن راجع به اون کار. یعنی این جایزه الکی تقدیم نمیشه، سلیقه‌ای نیست. چه بد نیست. آره متاسفانه من خودم فکر میکردم که فک و فامیلامون زیاد داریم تنبک میزنن و اینا، گفتم میگیریم خانوادگی نشد به قول قدیمی ها چکوششو زدیم نگرفت. خب برنامه چیه؟ برنامه آینده کارهایی که داری انجام میدی، این 2 آلبومی که داری میگی آلبوم خودت هست برای گرمی باز دوباره قرار کاندید بشه؟ امیدوارم که بشه. همین که کار شما وارد مسابقه بشه راستش یه افتخاره. این که بتونین کاندید بشین یه افتخار دیگه است. این که برنده بشین یه افتخار دیگه است و سخته، خیلی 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 سخته. چیز رقابت خیلی خیلی جدیه. که تو ایران مثلا بارها و بارها گفتن ما جایزه گرمی بردیم و توی خبرام راجبش صحبت کردن و مدعی برنده شدن جوایز گرمی هستن که کم هم نیست تعدادشون. یعنی تو اینستاگرام هر کی از این دوستان هر کدوم اینا بری اون بالا نوشتن برنده جایزه گرمی. خیلی داریم و بعد جالبه یکی در میون خانه موسیقی هم بهشون تبریک میگه. خدا دارم میگم خیلی جالبه، بسیار بسیار جالبه. و بعد مثلا صحبت میکنی دلیلا اینجوریه، میگن که خب میگی شما فیلم و اینایی هم ازتون هست که این جایزه رو گرفتین؟ میگن که نه خب فیلم ازش نیست، حتما میدونی وقت نبوده. سری من رفتم بالا جایزه رو گرفت، از اون پشت میدن برن دیگه، ازش همه رو صدا نمیکنن بالا. یا اینکه گروهی گرفتن، مثلا همه 85 نفر یه دونه دادن، حالا این هفته هر هفته خونه یه دونه یکیشون هست. نه، هر کسی که گرمی یا امی یا تونی یا اسکار یا نوبل یا هر چیزی که میگیره یه دونه از اونا رو تو خونش داره، تو کمده. آره اگر یه دونه از اون مثلا برای گرمی از اون گرامافون طلایی ها رو ندارین تو خونتون، یعنی به نبردین. این سوی چراغ شما نبردین. اگر اسمتون به عنوان برنده توی وبسایت grammy.com نیست، ثبت نشده، به 5 تا نبردید. این به این معنی نیستش که شما موزیسین خوبی نیستین. حتما موزیسین خوبی، مگه همه موزیسین ها باید حالا چیز کنن؟ نه، حتما موزیسین خوبی هستین، حتما هم عالی هستین، فقط نبردین. همین خیلی راحت. ما می‌خواستیم آخر این مصاحبه با مهمونمون یه بازی خیلی کمرشکن بکنیم
ولی متوجه شدیم که کمرش رو قبلا خودش زحمتشو کشیده و شیکونده. برای همین من بازی رو حذف میکنم که آسیبی به کمرش وارد نشه، بخواد ما رو سو بکنه. دیگه الان جیمز باند آدم خطرناکه. برای همین یه راست بریم سراغ اجرا که من مشتاقانه منتظرم که خیلی ممنونم. منم حال کنیم و لذت ببریم. مرسی. منم خیلی خوشحالم که در واقع با این بچهای میوزیشن ساز میزنم و خیلی خوشحالم که این موزیکا رو با هم اجرا میکنیم. You guys are amazing. دمتون گرم. خیلی ممنون. مرسی که منو خیلی لطف کردی که اومدی. دعوت کردین. خیلی سپاسگزارم. خیلی خوش گذشت. عزیز دل ما، با ما بیشتر. مرسی.
تو باید گرمی میگرفتی به خدا با این هنرنمایی که تو کردی. راست میگی ها؟ اصلا بهش فکر نکرده بودی؟ نه اصلا فکر نکرده بودم. بعد از برنامه تماس دیگران هم بهش فکر نکرده بودن. دمتون گرم بچه‌ها، خیلی لطف کردین. اگه احیانا دوستان و عزیزان میخوان برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بفرمایند، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب بنده با ویدیوهای پشت صحنه و ویدیوهای خاک برسری و ویدیوهایی که جای دیگه نمیذاریم و کثافتکاری و فساد و فحش و اینا همه تو این کانال یوتیوب بنده در اختیار شماست. عکس مربوط به برنامه رو همچنان اسپانسر یا کسی که جایزه بده خدمت شما رو پیدا نکردیم. پیدا کنیم حتما رسیدگی میکنیم، ولی عکس رو میذاریم، شما نظرت رو راجع به برنامه بده. همین دیگه. صحبت دیگه باقی مونده؟ بریم که زنگ بزنیم گرمی تو رو برات یه جایزه الان. شبتون ویل اسمیت